تلویزیون دولتی کره شمالی روز گذشته تصاویر کیم جونگ اون رهبر آن کشور را نشر کرد که آزمایش یک میزایل را که کره شمالی آن را یک میزایل بالاستیکی قاره‌پیما خوانده است تماشا و از پرتاب آن تجلیل میکند. کیم جونگ اون رهبر معزز ما به مقامات ساینسدانان و تکنیکران گفته است که ایالات متحده در روز آزادیش با دیدن گزینه استراتژیک کره شمالی ناراحت خواهد بود و به آنان هدایت داده تا به گونه پی در پی تحایف کوچک و بزرگ را به امریکایی های ناخلف بفرستند. این آزمایش در حال صورت می‌گیرد که دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده به روز جمعه گفت که صبر و حوصله کشورش در برابر کره شمالی به سر رسیده است. زمان صبر استراتژیک با رژیم کره شمالی ناکام شده و حوصله در برابر آن تمام شده است. اما حکومت‌های روسیه و چین برخلاف استفاده از زور برای حل بحران کره شمالی یا فشار اقتصادی بر آن کشور می‌باشند. ولادیمیر پوتین و شی جینگ پینگ رهبران هر دو کشور وعده کردند تا ائتلاف خود را در برابر تشدید تخفیف کره شمالی افزایش بخشند. ما موافقه کردیم که به خاطر دریافت یک رای حل برای مسئله کره شمالی، ابتکارات مشترک خود را بر اساس برنامه مرحله وار روسیه و نظریات چین مبنی بر توقف فعالیت‌های هسته‌ای کره شمالی و تمرینات مشترک نظامی ایالات متحده و کره جنوبی ترویج کنیم. حکومت چین با ابراز نگرانی در مورد آزمایشات کره شمالی یک بار دیگر پرخاشگری های آن کشور را رد کرده است. چین با تخطی کره شمالی از قطعنامه های شورای امنیت ملل متحد مخالف است و از آن کشور می خواهد تا از برداشتن گام هایی که در تضاد با قطعنامه های این شورا است خودداری کند. شورای امنیت ملل متحد ناوقت امروز چهارشنبه یک جلسه اضطراری را در مورد کره شمالی در پلان دارد و انتظار می رود که در نشست امروز تعزیرات شدیدتر در برابر پیانگ یانگ نیز مورد بحث قرار گیرد. سید عزیز رحمان، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن.